توی این سوال یک مکانیزم بالا-پر داده شده. صورت سوال میگه که اگر قرار باشه که جرم M رو این مکانیزم تحمل بکنه یا بالا ببره، نیروها رو توی هر جک به دست بیارید. خب قبل از اینکه بریم سراغ حل مسئله به این مثلث دقت بکنید. این مثلث یک مثلث متساوی الساقین هست، چون دو تا ضلعش برابر B هست. من اگر مثلث متساوی الساقین رو ترسیم بکنم، یه مثلث متساوی الساقین که زاویه تتا داره، این اگر من یه خط به یکی از این ضلع‌ها عمود بکنم، مثلا به ضلع اینجا اسمشو بگذاریم آبی عمود بکنم، این زاویه 90 درجه هست. زاویه 90 درجه. اگر یه خط به اینجا عمود بکنیم، زاویه این خط با ضلع دیگهش چقدر میشه؟ دقت کنید، چون مثلث متساوی الساقین هست، هر کدوم از این زوایا برابر 180 منهای تتا تقسیم بر 2 هستن، چون توی مثلث متساوی الساقین این دوتا زاویه با هم برابر هست. خب مجموع کل این زاویه ها هم که بایستی باشه 180. پس زاویه آلفا اینجا چقدر میشه؟ آلفا میشود 180 منهای 90 منهای این 180 منهای تتا دوم. خب میتونیم مخرج مشترک بگیریم. 2 میشه 360 منهای 180 منهای 180 به اضافه تتا مساوی میشه، اینا ساده میشه تتا دوم. پس این زاویه اینجا آلفا برابر با تتا دوم خواهد بود توی مثلث متساوی الساقین. خب حالا بریم سراغ حل مسئله. توی این مسئله یه جک داریم، دو تا جک داریم که داره نیروی در جهت جک وارد میکنه. خب این نیرو تجزیه میشه به یک مؤلفه در عمود بر عضو، مثلا فرض کنید OC و یک مؤلفه در جهت OC. مؤلفه در جهت OC هیچ حرکتی ایجاد نمیکنه، ولی مؤلفه عمودش ایجاد حرکت میکنه. خب اگر فرض کنیم که به اندازه دلتا تتا این عضو جابجا بشه، اون وقت نیروی P فقط مؤلفه عمودیش کار میکنه، زاویهش رو هم الان داریم برابر با تتا دوم خواهد بود. پس بنویسم کار مربوط به P. کار مربوط به P چی میشه؟ اگر این نیرو اسمش P باشه که میخوایم نیرو رو توی هر کدوم از جک ها پیدا کنیم، میشه P کوسینوس تتا دوم ضرب در، خب اگر به اندازه دلتا تتا جابجا بشه، ضرب در B دلتا تتا بایستی باشه. پس ضرب در B دلتا تتا. این کار مربوط به نیروی P هست. خب کار مربوط به M چقدر میشه؟ M نیروش رو به پایینه، وقتی که ما این دلتا تتا رو اینجا ایجاد کنیم M رو به بالا حرکت میکنه. پس مقدارش میشه M منهای mg، کارش میشه منهای mg. خب چقدر حرکت میکنه M؟ به اندازه این مقداری که اینجا دارم ترسیم میکنم تغییرات پیدا میکنه. اگر این تتا اینجا اتفاق بیفته، به اندازه تغییرات این ارتفاع خواهد بود. پس بایستی بنویسم منهای mg ضرب در دلتا. این تغییرات چقدر هست؟ این تغییرات هست b سینوس تتا. b سینوس تتا به اندازه b دلتا b سینوس تتا تغییرات داریم. خب اگر که ازش دلتا بگیرم میشه منهای mg b کوسینوس تتا دلتا تتا، مشتق ازش گرفتم. خب حالا رابطه کار مجازی رو می نویسم. دلتا یو برابر با 0. خب چی داریم؟ 2 تا دونه پی داریم، چون 2 تا جک داریم. پس میذارم 2 تا پی کوسینوس تتا دوم ضرب در بی دلتا تتا منهای با mg بی کوسینوس تتا دلتا تتا بایستی برابر با 0 باشه. خب ساده بکنم طرفین رو. یه بی اینجا داریم، یه بی هم این طرف داریم، اینها با هم دیگه ساده میشه. این به اندازه این مقدار mg به اندازه 2 تای این مقدارها پایین میاد، 2 تا این مقدار قرمز رنگ پایین میاد، چون این عضوها
دوبل هستن، یعنی به اندازه 2 تا بی سینوس تتا پایین میاد. پس اینجا یه دونه 2 هم خواهیم داشت. این 2 رو من فراموش کردم. پس اینجا یه 2 هم خواهیم داشت منها. خب پس بی رو ساده کردیم، 2 رو هم ساده میکنیم. دیگه چی داریم؟ دلتا تتا رو داریم، اون رو هم ساده میکنیم. خب مقدار پی میشود، این مقدار رو میبرم سمت دیگه، تساوی میشود mg کوسینوس تتا تقسیم بر کوسینوس تتا دوم. مقدار پی که جک وارد میکنه در اصل این اندازه میشه.